خب یه بروکسیدن آزو 323 در مجموعه ما هست که قراره پروژه توربوش انجام بشه. یه پروژه کاملا شهری که بتونن باهاش مثل یه ماشین عادی استفاده کنن، مسافرتشون رو برن و هول و هوش توان نزدیک 200 اسب، با توجه به اینکه داخل موتور اینترنالش فابریک هست و فقط خلاصی ها رعایت میشه به خاطر که توربو میشه و سعی میکنیم که یک ماشین بسیار ایدئاله که بتونن توی همه شرایط استفاده کنن براشون جمع کنیم. پیشنهاد میکنم که حتما این پروژه رو دنبال کنید. چرا؟ چون قراره چیزهای خیلی جذابی در این پروژه ببینید که مطمئناً برای تک تک کسایی که در دنیای موتور اسپورت فعالیت دارن خیلی زیبا و قشنگ خواهد بود. بهتون پیشنهاد میکنم چنل یوتیوب رو دنبال کنید حتما. دلیلش هم اینه که اتفاقاتی که توی مجموعه ما میفته خیلی هاشون در چنل یوتیوبمون گذاشته میشه که شما لذتشو ببرید. سابسکرایب یادتون نره، حتما لایکمون کنید، اون زنگوله هم بزنید که بهتون اعلام کنیم که چه پست هایی گذاشته میشه تا بتونید ببینید داخل یوتیوب. ممنونم که همیشه همراه ما هستید.